این ویدیو میتونه یکی از زیرمجموعه‌های اون ویدیوی پوزرکیست باشه و خیلی راحت بریم راجع به یه سری مسائل صحبت کنیم. تو اون ویدیو کامنتاشو من داشتم میخوندم و حالا بحثایی که بچه‌ها شکل داده بودن، یه سری پی امی که واسه خودم پیش اومده بود، مسئله‌ای که خیلی بهش توجه شده بود همین داستان تیشرت ها بوده که آقا فلانی نمیدونست این بند چیه و رفت تیشرتش خرید. یه داستانی که حالا میتونم بگم جزء فرهنگ متال هداست و به هر حال هر ژانر موسیقی، هر موجی یه فرهنگی هم با خودش میاره و این خیلی پررنگه که آقا اگه فلانی بخواد یه تیشرتی از یک بندی رو بخره باید بنده رو بشناسه. من خودم هم اینجوری ام، ولی واسه خودم. یعنی چی؟ یعنی اینکه اتفاقا چند روز پیش داشتیم صحبت میکردیم، داشتم میگفتم که آقا من از یه مرچی خیلی خوشم اومده ولی بندشو دوست ندارم، به زور دارم کاری میکنم چند تا موزیکاشو خوشم بیاد که بتونم خودم رو راضی کنم که این مرچو بخرم. این اخلاق تبدیل به یک وسواسی شده واسه من و احتمالاً خیلی درگیر همچین وسواسی هستیم. ولی واسه خودم یعنی چی؟ یعنی اینجا ما میخوایم الان بریم ویدیویی ببینیم که اسم ویدیو هست آیا حتما کسایی که متال هد نیستن میتونن تیشرت متال بپوشن یا نه حتما باید متال هد باشن که بتونن بپوشن. رفتن از بنده سوال کردن و میخوایم بریم ببینیم و داستان ریاکت نشون بدیم و حالا تو خود موضوع راجبش صحبت میکنیم. یه فرهنگی که باید راجبش صحبت شه، خیلی به صورت واقعا افراطی باش برخورد میکنن و تبدیل میشن به گشت ارشاد که هیچ موقع هیچ کجایی من با این داستان موافق نیستم. بریم ببینیم تو ویدیو راجبش صحبت کنیم. برو بریم. I love Joey Diaz, the stand-up comedian, and he talked about like when he was growing up in Jersey. مثلا اینجا کانیه وست داریم که کرید آف فیلز تنشه، خود کیم کارداشیان هم مگادس تنش بوده، هم اسلایر تنش بوده، هم نمیدونم خیلی خیلی چیزای مختلفی، مرچای مختلفی که کیم کارداشیان تنش بوده. این ور اون ور پاپ استارا، رپ استارا خیلی های همچین کاری انجام دادن. کانیه وست که اصلا یه داستانی داره، اصلا تو داستان مرچایی که داره میخره یه موضوعی داره. An Ozzy shirt with like the concert dates on it, they'd start grilling you, and if you weren't at that show, they would rip the fucking shirt off of your back. So, but I don't care. Wear whatever you want. دقیقا نکته‌ای که اینجا هست هم همینه. آقا هر چیزی که میخواید و میتونید بپوشید و زیاد اهمیتی نباید داشته باشه واسهتون. People should wear whatever they want. I don't think that it matters. The whole like everybody wearing metal t-shirts thing, I'm like, some people like get pissed about it and they're like, oh, you don't even know the band. I'm like, I don't really fucking care. I'm like, that's another person wearing like a Tyler shirt or a Slayer shirt. این کاش از چند تا از متال هدا هم سوال میکرد، نه فقط حالا موزیسین ها، به خاطر اینکه موزیسین ها از یک طرفی خب این داستان برندینگ هم هست واسه شون دیگه. آقا مرچای خودشون هم فروش میره و هر چقدر حالا تعداد بیشتری فروش بره خب پول بیشتری نصیبشون میشه و چیز بدی هم نیست این مسئله. یعنی اگه طرح خوشگل بزنن حتی کسایی که متال هدم نیستن بخرن چیز بدی نیست. ولی من نمیگم اصلا به اینام نگیم پوزر، یعنی معنی پوزر همینه دیگه. مثلا اینه که من همیشه دارم میگم کسی که آقا تیشرت متال میخره و اصلا نمیشناسه بنده رو، اگه ما بهش بگیم پوزر ناراحت شه آدم احمقیه. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه آقا درگیر ماجرا نیست، درگیر موضوع نیست. مثل اینه که آقا یکی تیشرت کال آف دیوتی تنش باشه اصلا ندونه گیم چیه و بهش بگن نوب، اصلا مهم نباید باشه واسش که اصلا بهش گفته شده نوب یا پرو، چون اصلا تو داستان نیست، تو بازی نیست که اصلا کسی بخواد ناراحت بشه و چیز خاصی نیست. من این داستان رو میگم که آقا اوکیه، هر کسی که دوست داره میتونه هر چیزی که دوست داره بخره، هر چیزی که دوست داره بپوشه، اصلا نه به من ربطی داره نه به هیچ کس دیگه. گشت ارشاد که اینجا نیستیم ما. ولی نباید هم ناراحت شن کسایی که حالا بهشون میگن پوزر. یعنی اگه خب بنده رو نمیشناسین، یه فرهنگی که حالا تو داستان متال هست هیچ موقع هم تغییر نخواهد کرد و میگن دیگه، میگن و میگیم. اصلا نباید حالا اون شخص به خودش بر بخوره، باید خودشو بهتر کنه یا حالا بنده رو بشناسه که حالا یه همچین اتفاقی واسش نیفته دیگه. یعنی بعضی وقتا اوور ریاکت میشه، اصلا بعضی وقتا از اون حدی که باید بیشتر پرداخته میشه به این موضوع و باعث دعوا و درگیری‌های مزخرف میشه که اصلا نباید همچین اتفاقی بیفته. چیز خاصی نیست یا فرهنگیه. مثلا کسی دیگه میگفتش که آقا من مثلا تیشرت فلانی رو میپوشم میرم تو جمع‌های دیگه که اصلا بگن که اینو میشناسی یا نه، بگم نه که مسخره‌ام کنم، دو تا چیز بهش بگن. خب داشت تو مریضی، تو ایراد داری، خودت ایراد داری، واقعیتش نه اون داستانی. یه فرهنگی که پیش اومده، فرهنگ جالبی هم از تو کل دنیا هم هست که آقا واسه متال هدا بیشتر از حالا بقیه ژانرها این مسئله مهمه که حالا تیشرتی که دارن میخرن از یک بنده چیه،
و بنده داره چی کار میکنه، چه ژانریه. و همین داستانی که رو خودشون حساسن رو بقیه هم یه مقداری حساسن و حال میکنن اصلا. یعنی خیلی وقتا میپرسن که اصلا اطلاعات یارو رو ببینن که حالا بتونن سر صحبت رو باز کنن یا هزار یک چیز دیگه. جفتش کسچره. یعنی اگه یکی بیاد به یکی دیگه ای که حالا متال هد نیست بگه که آقا تو اسلیپ نات مثلا به فرض نپوش تا چون تو متال هد نیستی، این آدم کسخله. اگه این یکی هم بیاد بگه که آقا من پوزر نیستم و نمیدونم فلانی و اینجور چیزا واسه اصلا توهین تلقیش این داستان، اونم آدم احمقیه. یعنی نباید همچین داستانی توهین باشه. کسی که گیم نمیزنه بهش بگی نوب، توهین نباید ببینی همچین داستانیو. نوب موقعی توهینه که تو پرو باشی بهت بگن نوب، یا حداقل بازیکن معمولی باشی بهت بگن نوب، نه اینکه اصلا تو وارد بازی نباشی بهت بگن. It's kind of hard for me to know who actually doesn't fuck with it and who fucks with it. There's very few things that I could care less about than non-metal heads wearing metal shirts. I'm too busy trying to write fucking good metal songs. So if fucking whoever wants to wear a Slayer shirt and they ain't never heard Slayer, then yeah, I don't give a shit what people wear, yeah. It doesn't bug me at all. It's nothing I think about, but I see where you're coming from growing up in the scene. عجب صدایی داره. عجب صدایی داره. حرف میزنه، یه صدای عجب و غریبی داره. And what it means to show your support for the band, of wear their shirt around and stuff. I don't think that anyone should be restricted to wearing something. I mean, if that's your choice, and it's like a double-edged sword to answer this, because I'm all for expressing yourself and whatever you want to do and whatever you want to wear. But at the same time, I think that coming from a life where rock and metal were so self-expressive for me, to see somebody that you know doesn't care about that, it is kind of like a stab at what I think a lot of people view as like, this is our niche, our world where we get to be who we are, and we don't want outsiders that tarnish that to come into it. So بهترین توضیح و بهترین حرفا رو به نظر من تا الان کریس زده. یعنی کاملا اون حس و حال رو توضیح داد به نظر من. It's a bit of where I don't really know how to answer it truthfully, because I want people to do what they want, but I also want people to stay the fuck out of the world that I identify with if you're not going to be a part of it with us. خیلی عجیبه یکی که خودش بند داشته باشه، بند بزرگی داشته باشه، همچین حرفی بزنه. دمش گرم. What you're saying is, what the heck are with these posers? Ooh, is that what you're asking? I know it's not a Jimmy Hubbard interview, but I gotta bounce back a little. I have an opinion on it because Boss, I want to hear the opinion. Because I love the fact that there's a whole generation of kids, especially the kids that are wearing those shirts, that aren't exposed to it the way we were. And if 1/10 of those kids that wears a fucking Pantera shirt over فیننسلما تو سلسله مراتب مصاحبه‌ای که با ریوالور داره یکی از دوست داشتنی ترین آدم هاست توی مصاحبه‌هایی که باهاش انجام دادن. خیلی شخصیت جالبی و نشونه بیننده میده که اصلا آدم اصلا فکر نمی‌کنی همون هیولاییه که مثلا اون کارای عجیب و غریب انجام داده و همچنان داره یه سری کار رو انجام میده. or even a Morbid Angel shirt because you saw a Kardashian wearing Morbid Angel. No, I love it. I don't really know who she is, but I've heard. خوشحالم که راجع به کیم کارداشیان اصلا ازش سوال کرد و بذار ببینیم جوابش چیه. Heard the name, but anyone wearing a Morbid Angel shirt's okay with me. The most obvious way to مرسی. هر کسی که موربید انجل پوشه اوکیه از نظر فیننسلما. اصلا فرق نمیکنه کیم کارداشیان باشه یا هر کس دیگه ای. most obvious way to bring that up would be like, oh, pop stars. Like, oh, look, Rihanna's wearing a black metal t-shirt or whatever. When it comes to like people who aren't fans of metal, or like, you know, I know everyone loves looking at like the کسی که خیلی صادقانه حرف زده به نظر من خود کریسه. یعنی خیلی صادقانه صحبت کرده. Kardashians for wearing like Iron Maiden t-shirts and stuff like that. 私は着るべきだと思います。それは固定概念に縛られずファッションは楽しむべきだし。آقا بیبی متال من یکم گارد داشتم قبلا بهش، ولی الان اصلا یه همچین گاردیو بهش ندارم.
به هیچ عنوان، چون الان اومدن به هیچ عنوان ندارم. اتفاقا با یه سری از کسی که انیمه میدیدن و انیمه میبینن هم مثلا صحبت میکردم، خیلی دوست داشتم بیبی متالو و کاملا اوکی. این گاردی که حالا ما همچنان بهش داریم به نظر من کم کم باید کم رنگ و کم رنگ تر شه. به هر حال اینام تو سینن و دارن موزیک میسازن واسه طرفدارش. 音楽もファッションも自由であるべきだと思ってるからです。More Metal said, I think it's cool to wear metal shirts. There shouldn't be any stereotypes and they should wear ولی همچنان من نمیتونم بیبی متال گوش بدم، اصلا به سلیقه‌م نمیخوره. whatever they want to wear. And there's no rules to fashion or music, and so people should enjoy what they want to do. It doesn't bother me in the sense of like اینم جواب بسیار بسیار خوبی دادن. دقیقا همینه، قانونی ننوشتم واسه این داستان، صرفا فرهنگیه که نمیدونم اصلا کجا شکل گرفته. بپوشن ولی خب از اون برم هست. It doesn't bother me in the sense of like I need to go on the internet and freak out about it. I just accept that like somehow it's become a fashion trend and just get over it because I know it'll be in and out quickly. メタル T シャツ خیلی صادقانه حرف میزنم، من خیلی دوست داشتم، خیلی دوست کاش یه قسمتی هستم فقط صحبتای کریس رو میشنیدیم راجع به این مسئله. ですごくおしゃれなデザインが多いからすごく普段着に着ててもすごくかっこいいなって思うので、なんかどんどんそういう風にいろんなアーティストの T シャツとか私も着てみたいなって思います。 So Sue Metal said, honestly, I feel that metal t-shirts are really cool and you can wear it in any kind of way, whether it be for fashion or because you're a fan. And she feels that people should wear more and more metal t-shirts to support artists as well as just for fashion in general. راست میگه، از این لحاظ هم خیلی میتونه کمک بکنه به آرتیست که حالا رو آرت ورک ها روی ایناشون هم کار میکنن دیگه، واسه اینکه مرچشون فروش بره این باعث میشه که حالا رو آرت ورک های خفنشون هم کار کنن و برده واسه همه برده این داستان، واسه آرتیست برده، واسه فرهنگه یک جورایی برده، پول داره میاد تو این سین و خیلی خوبه. اتفاقا آره از این لحاظ هم بهش نگاه کنین خیلی خوبه. I don't really give a shit. If somebody wants to wear a t-shirt because the logo looks cool, then sure, like whatever, fine, fuck it, like wear the fucking t-shirt. It's not insulting to me at all. I think the trend of non-metalheads wearing metal t-shirts is a testament to the excellent graphic design. It is true. Yeah, of these things. It's just sort of why the glass of these shirts is so good. I know a lot of people wearing Slipknot t-shirts right now. We're old enough to listen to Slipknot at the time. I've never listened to fucking Slipknot ever. You're wearing a Morbid Angel shirt. That shit is always hot. And these are. John was wearing a Judas Priest shirt yesterday. Bootleg $6 Santiago. I think it's the most fire shirt ever. It's better than a real one you would have got. I mean, I think that if you're gonna get upset about that, life's too short. That would be my caveat. But I can understand why seeing that kind of shit in Urban Outfitters or H&M can be frustrating. But I do think that John's right. It's like we've always been very conscious of like how we graphically present our band, much more so than maybe like other indie bands or like trying to have like a going aesthetic that you immediately know what it is. And when you compare what we've tried to do with that with metal, the branding and graphic and logo game in metal is just like it is second to none. I mean, I think hardcore punk also very good. That's also the reason why it's also been popular and new people can get into it, because before you hear the band, you see a fool with the fucking Iron Maiden shirt or whatever, and you're gonna check it out. These guys were on point. You're like, I want to check that out. You see the fucking Iron Maiden, you're like, probably pretty cool. Fucking I saw Grateful Dead steal your face. راست میگه، توی برندشون هم میتونه تاثیر بذاره تو این که اصلا پاپولار باشن. طرف تر خوشش بیاد 1% بره استرش کنه. راجع به کنیبال خیلی همچین اتفاقی میفته تو ایران، حداقل من دیدم که اصلا به خاطر اینکه مرچ کنیبال خوشگله اصلا طرف متال هم گوش نمیده ولی کنیبال کورپس رو میشناسه حداقل. That the kids who are wearing the t-shirts are into the bands. They're buying it as an aesthetic fashion. Oh. But some of those kids they're gonna see and they're gonna listen to the music. That's interesting. I did not know about this little phenomenon. It's something to think about. Kanye West wearing Cradle of Filth shirts. Really? Yeah, dude. Man. Like there's some pop artists that you wouldn't think would be into metal music that are. Like that Post Malone dude is like a great example of a dude that legitimately likes metal and hardcore but just happens to be this crazy huge pop artist and it's fucking dope. اصلا پست مالون که با خود آزی هم فیت داد. یه فیت 3 نفره دارن، آزی آزبورن و پست مالون و تراویس اسکات که ترک خوبی هم در اومده. فقط مشکل ترک تراویس اسکاته که واقعا به اون ترک نمیخوره و
دهن اون ترک سرویس شده با این با وجود ترویس اسکات تو اون ترک. خیلی بدش کرده به نظر من، ولی خود پست مالون و آزی خیلی فیتشون خیلی خوب در اومده، صداهاشون میخوره یه جورایی به هم. I've met very few people that love music as much as Post Malone. That say and think whatever you will about his music, that dude loves music as much as anybody else in the world. But that being said, I will say it is really cool when you have someone that you wouldn't think knows their shit. They can like cred check like a cool shirt or a cool band or whatever. I think that's really, really cool. So I don't know. Maybe it just gets more people into metal, and I fucking love metal, so I'd love that. Yeah, that's kind of my opinion on it. I mean, if you are prepared to not know the answer if somebody asks you like, hey, what's your favorite Metallica album, then go for it, you know? Most people don't really care, like whatever. One person's, you know, gonna call them out on it and be like, hey, I bet you don't even listen to that band. Do you even know that's a band? No, the shirt looks cool, so I've got it, you know, like whatever. I think that's fair. They might learn the hard way who Metallica is by being embarrassed at a party by somebody, you know. I mean, if you put a Slayer shirt on, you're signing up for all kinds of shit, so good luck. Well, the other thing is, fucking cares. دیور دیدیم و یه جنبندی کوچولو کنیم راجبش. من دوست دارم این فرهنگ عوض شه، حداقل واسه خود من چیزی نمیگم. من برخوردم کلا با اینجور داستانا جور دیگه ایه. من زیاد خودم وظیفه‌ام نمیدونم که بیام حالا مردم رو ضایع کنم سر این مسئله که حالا تو یه همچین مرشی رو پوشیدی ولی نمیدونی این داستان چیه، پوزری و اینجور چیزا. زیاد خودم رو درگیر این ماجراها نمی‌کنم، ولی دارم میگم درک میکنم اگه کسی یه مقداری آتیشش یک کوچولو البته تند باشه و حالا بخواد راجع به این داستان حرف بزنه و بره سر این مسئله که حالا معرفی کنه اون بندی که طرف پوشیده، چون واسه خودش خیلی مهمه. ولی این که میگن نپوشید و نخرید و اینا دیگه کسچره. اینا دیگه کسچره، به هیچ کسی هیچ ربطی نداره کی میخواد چی بپوشه، کی میخواد چی بخره و حالا توی هر فرهنگ و توی هر چیز دیگه ای باشه. کریدا فیلس اگه یکی از طرحش خوشش اومد 100% باید بپوشه، چرا نپوشه؟ مثلا ما میگم موزیکش اصلا نمیدونه این یک بنده، قرار دوستش خریده دیگه. خاصی نیست، چیز اونقدر گنده ای نیست این مسئله واسه من. ولی خب من خودم اینجوری هم که اگه تیشرتی میخرم باید بنده رو گوش بدم، آلبوماشو باید خوشم بیاد از آلبومو تا بتونم بخرم. و این اتفاقی که حداقل باید واسه من بیفته. هر چقدر مرچ دوست داشته باشم بنده اگه نتونم تحمل کنم نمیتونم برام بخرم. دمتون گرم، تا ویدیوی بعدی موزیک خوب گوش بدید. Not everyone likes metal.